سلام، سروش هستم. بازی ایمهوتپ رو آموزش کاملش رو میخوام براتون بذارم و اجزای بازی رو ببینیم. اول 4 رنگ سنگ، در واقع مکعب‌های چوبی که به جای سنگ قرار هست بازیکن‌ها توی انباراشون ببرن، یعنی از معدن به انبار ببرن و از انبارا سوار قایق‌ها کنن و بفرستن پای پروژه‌ها. توی پروژه‌های مختلف سنگ‌ها رو شرکت میدن و امتیاز کسب میکنن. هر بازیکن 30 تا مکعب داره که در 4 رنگ همونطور که میبینید هست و مکعب‌ها یه دونش از هر رنگی، در واقع هر بازیکن یکی از مکعب‌هاش رو روی صفحه امتیاز شمار میذاره که برای محاسبه امتیازها از این مکعب‌ها استفاده میشه و بقیه سنگ‌ها، مکعب‌ها یا سنگ‌ها از معادن سنگ باید بیان توی انبارها، از انبارها سوار قایق‌ها میشن و میرن توی پروژه‌های مختلف. خب هر بازیکن توی نوبتش چند تا کار میتونه انجام بده که حالا همه رو میگم روند بازی رو. خب بریم روند بازی رو بگم. هر بازیکن توی نوبتش یکی از این کارها رو میتونه انجام بده. یا میتونه سنگ از معدن سنگ خودش بیاره توی انبار سنگ خودش، یا میتونه سنگ از انبار سنگ وارد قایق کنه، یا بازیکن توی نوبتش 3 تا سنگ رو میتونه از معدن بیاره توی انبار خودش، حد اکثر 3 تا سنگ، یا میتونه یه سنگ رو از انبار خودش سوار یکی از قایق‌ها بکنه. قایق‌ها از جلو به عقب پر میشن و حالا اصلا چیدمان قایق‌ها رو بگم. برای حالت 2 نفره، 3 نفره و 4 نفره برای هر کدومش 7 تا کارت در واقع چیدمان قایق‌ها هست که از بین 7 تا شما اول بازی بر اساس تعداد بازیکن از بین دسته 7 تایی که وجود داره یکی رو به صورت تصادفی رندوم از بازی خارج میکنید و یعنی بازی در واقع 6 رانده. 6 تای بقیه رو بر میزنید و هر راند یکی از اینها رو میکنید و چیدمان قایق‌های اون راند مشخص میشه. به عنوان مثال الان توی این کارته میگه یک قایق با ظرفیت 4، 2 تا قایق با ظرفیت 2 باید توی بازی باشه و یه قایق یکی. بقیه قایق‌ها رو کنار میذاریم برای راندهای بعدی شاید استفاده بشه. و خب این چیدمان قایق‌ها هست. پس هر بازیکن یا 3 تا سنگ از معدن به انبار خودش میاره یا یه سنگ سوار یکی از قایق‌ها میکنه. قایق‌ها از جلو به سمت عقب پر میشن، یعنی به ترتیب سنگ‌ها جلوی قایق قرار میگیرن و بعد پشت سری‌ها رو میشه پر کرد. این ترتیبی که هست مهمه و ترتیبی هست که سنگ‌ها به همون ترتیب وقتی که توی هر اسکله‌ای وارد میشن به همون ترتیب هم سنگ‌ها پیاده میشن و امتیازها کاملا متفاوت میشه. یعنی توی اکثر مواقع امتیازها بر اساس ترتیب سنگ‌ها متفاوت میشه. خب حالت دیگه‌ای که یعنی کار دیگه‌ای که میشه انجام داد حرکت دادن قایق‌ها هست که بازیکن توی نوبتش علاوه بر اون 2 کار قبلی که گفتم اگر یه قایقی به ظرفیت مجاز حرکت رسیده باشه میتونه اون قایق رو برداره و به هر کدوم از اسکله هایی که دوست داره ببره و سنگ‌هاشو پیاده کنه. حتی اگه تو اون قایقی که داره در واقع جابجا میکنه سنگ خودش هم توش وجود نداشته باشه. خب ظرفیت قایق‌ها رو با علامت سنگ جلوی قایق‌ها نشون داده. مثلا این 3 تا قایق با یک سنگ هم میتونن حرکت کنن، اما این قایق عدد 3 رو نشون داده، یعنی 3 تا سنگ نشون داده. حداقل باید 3 تا سنگ توش باشه که یه نفر بتونه توی راند خودش قایق رو جابجا کنه و ببره توی یکی از اسکله ها. هر کدوم از این پروژه ها امتیازاش مشخصه و متفاوته. الان همه رو کامل براتون توضیح میدم. پروژه آبلیسک یکی از پروژه ها هست که اینو با مثال براتون توضیح میدم. فرض کنید که سنگ سفید مشکی توی این قایق هست و یه دونه هم قرمز. خب الان این قایق به ظرفیت مجازش رسیده و با فرض اینکه حالا سنگ 4م توش قرار نگرفته و یکی از بازیکن‌ها تصمیم میگیره توی نوبت خودش این قایق رو ببره توی این اسکله و سنگ‌هاشو پیاده کنه. همونطوری که گفتم سنگ‌ها به ترتیب پیاده میشن توی اکثر پروژه‌ها. این پروژه‌ای هست که در واقع ترتیب پیاده شدن سنگ‌ها اصلا مهم نیست و به این ترتیب هر سنگی روی رنگی که برای خودش مشخص شده قرار میگیره و امتیازش هم همونطوری که اینجا نوشته پایان بازی محاسبه میشه. امتیاز این پروژه آبلیسک پایان بازی حساب میشه و کسی که بلندترین آبلیسک رو داشته باشه
توی بازی 3 نفره 12 امتیاز، نفر دوم 6 امتیاز و نفر سوم 1 امتیاز میگیره. هر راندی که هر قایقی به این اسکله آبلیسک بیاد، سنگ‌ها روی رنگ خودشون قرار میگیرن و در نهایت پایان بازی ترتیب اینها و رتبه بندیشون امتیاز میده. برای بازی 2 نفره، 3 نفره و 4 نفره جدولش همینجا هست و کاملا مشخصه. خب پروژه بعدی رو بگم بهتون، پروژه بوریال چمبر یا مقبره. به این صورت حالا فرض کنید دوباره این سنگ‌ها اینجا هستن و یه نفر توی نوبت خودش میخواد این قایق رو به اسکله بوریال چمبر ببره. اینو اینجا میاریم و سنگ‌ها به ترتیب از این ور پیاده میشن و ردیف‌ها رو پر میکنن. اگر راند بعدی دوباره اینجا سنگی بیاد، دوباره با مثال بهتون بگم، فرض کنید که این 2 تا سنگ توی این قایق هست و این 2 تا سنگ، این 4 تا. اگر این توی یک راند دیگه این قایق به اینجا منتقل بشه، سنگ‌ها دوباره در ادامه به صورت پیوسته میچسبن به این سنگ‌ها و دقیقاً پیوستگی این سنگ‌ها طبق این جدولی که اینجا کشیده شده که الان براتون توضیح میدم امتیاز میدن. طبق این جدوله میگه هر سنگ تکی فقط 1 امتیاز داره. یعنی الان سنگ مشکی فقط 1 امتیاز داره. رنگ سفید الان 3 تا سنگ به صورت ناپیوسته داره که 3 تا 1 امتیاز بهش تعلق میگیره و رنگ قرمز یه 3 تایی سنگ داره که به همدیگه پیوسته هست، یعنی مجاور هم قرار دارن دقیقاً و طبق این جدول 3 تا سنگ مجاور 6 امتیاز میده. یعنی الان امتیازها برای این 3 رنگ شد: مشکی 1، سفید 3 و قرمز 6 امتیاز. بریم برای پروژه بعدی، تمپل. تمپل ها بر اساس نمای سنگ ها از بالا، چیزی که از بالا دیده میشه، امتیاز میدن. دوباره بریم برای مثال، فرض کنید که الان مشکی رو بیاریم توی بازی. فرض کنید به این صورت این یه نفر تصمیم گرفته این قایق رو ببره توی تمپل. به این ترتیب سنگ ها به ردیف پیاده میشن. خب این مکعب در واقع خونه آخری که نشون داده شده برای بازی 3 و 4 نفره است و توی بازی 2 نفره فقط همین 4 تا خونه اول پر میشه. حالا این مثالی که برای حالت 3 نفره داشتم مثال میزدم براتون، 3 تا رنگ توی بازی بود. الان پایان راند باید امتیازش به این برسه و چیزی که از بالا داره دیده میشه 2 تا قرمز، 1 سفید و 1 مشکی امتیازایی که پایان راند حساب میشه و به بازیکن‌ها داده میشه. روی این جدول مسیری هست که برای امتیازگیری ازش استفاده میشه. دقیقاً الان اگه بخوام باز نشون بدم، 2 تا قرمز میگیره، 1 دونه سفید و 1 دونه مشکی. حالا این که الان توی بازی نیست. و خب یه نکته‌ای که باید دقت کنید اینه که این 4 تا قایقی که برای هر راند وجود داره، توی هر اسکله‌ای که رفتن دیگه توی اون راند از اون اسکله نمیشه استفاده کرد. یعنی الان این 4 تا اسکله پر شده و تا پایان این راند دیگه هیچ قایقی نمیتونه به یه اسکله تکراری بره و توی راند بعدی هست که دوباره میشه از هر اسکله‌ای استفاده کرد. حالا دوباره فرض کنید که یه راند دیگه هست و دوباره یکی از قایق‌های 4 تایی میخواد بیاد وارد تمپل بشه. اگه بخوام مثال بزنم، فرض کنید که الان اینو با مشکی بیارم 2 تا و 1 دونه سفید. حالا فرض کنید این قایقه اگر بیاد وارد تمپل بشه، دوباره سنگ ها به این ترتیب برمیگردن از اول روی سنگ های قبلی قرار میگیرن و در پایان راند چیزی که از بالا دیده میشه 3 تا برای سیاه و 1 دونه برای سفید هست. یعنی به این صورت 1 2 3 امتیاز و 1 امتیاز هم سفید. قرمز تو این راند هیچ سنگش دیده نمیشه و سنگا پوشونده شده، زیر رفته و دیگه امتیازی توی این راند نداره. بریم برای پروژه بعدی، پیرامید. به صورت یه دقیقاً شبیه سازی یک هرم هست، یکی از اهرامه و شکلش دقیقاً مثل این میشه. یعنی طبقه اولش 4x4 مثل خب نه، این یه مقدار بزرگتره، دقیقاً مثل این میشه اون هرمی که هست. طبقه اولش 3x3 هست، طبقه دومش 2x2 و 1 دونه سنگ هم توی رأس این هرم قرار میگیره. حالا به چه صورت سنگا پیاده میشن نگاه کنید. فرض کنید باز از رنگ‌های مختلف من اینجا بیارم. این قایق اگر بیاد وارد
هرم بشه سنگا به این ترتیب پیاده میشن و امتیازش در لحظه حساب میشه. یعنی اگه سنگ قرمز اینجا قرار بگیره 2 امتیاز بلافاصله سنگ قرمز میگیره، بعدی سفید 1 امتیازی هست خونه زیرش 1 امتیاز بلافاصله میگیره و سنگ سوم روی عدد 3 قرار میگیره 3 امتیاز بلافاصله 1 2 و 3 امتیاز سنگ مشکی میگیره. این در واقع طبقه اول که به صورت 3 در 3 هست زمانی که کامل شد. طبقه دوم امتیازاش باز به همین ترتیبه 2 3 1 3 و رأس هرم هم یه سنگ 4 امتیازیه. خب و آخرین جایی که قایق‌ها رو میشه توش قرار داد بازاره که اینم باز ترتیب سنگ‌ها رو اگر اینجوری قرار بدیم و این قایق وارد اسکله بازار بشه، به ترتیب سنگ‌ها از جلو و عقب بازیکن‌ها میتونن از بازار خرید انجام بدن. اولین سنگ مربوط به رنگ قرمز، این سنگ برمیگرده توی معدنش و یه خرید انجام میده. بعد از اولین خرید بلافاصله یک کارت از دسته کارت‌های بازار جایگزینش میشه و بعد خرید دوم رو انجام میده. دوباره اینم فرض کنید که برمیگرده یه خرید دیگه هم انجام میده. بعد سفید میتونه یه دونه خرید انجام بده، یه دونه سنگشو برمیگردونه توی معدن یه خرید انجام میده. قبلش باید این پر بشه، به این صورت خریدشو انجام میده سفید. و آخرین خرید هم برای رنگ سیاه هست که سنگشو برمیگردونه توی معدن اینجا پر میشه و یه دونه خرید انجام میده. قابلیتی که توی کارت های بازار وجود داره رو به طور کلی الان میگم، ولی بعد کامل توضیح میدم که هر کارتی چه قابلیتی داره. بعضی از کارت ها حالا مثل ابزار کمکی هستن و به بازیکن کمک میکنن که سنگ بیشتری بیاره، سنگ ها رو ترتیبش رو عوض بکنه، یا دسته کارت های بازار یه سریشون هم امتیاز میدن. یعنی میگن که معمولا به این صورتی که میگه آخر بازی به ازای هر 3 تا سنگی که توی پروژه های مختلف هست به دارنده اون کارت امتیاز اضافی میده. و همین در واقع جایگاه ها، همین پروژه هایی که وجود داره توی بازی پلن بی هم داره. یعنی پشت همه اینها پلن بیش هست که با روش دیگه میشه اینا رو بازی کرد و اینا رو به همین صورت اگه برگردونیم میشه پلن بی. همون پروژه ها هست ولی با شکل های جدید و امتیازهای جدیدتری که به بازیکن ها میده. توضیح همه کارت ها رو در ادامه ویدیو ببینید. خب کارت های بازار رو بگم براتون. 12 مدل کارت توی بازار هست. رنگ بنفش یا استچو کارت مجسمه هست. کارت های مجسمه به این صورته که به اندازه تعداد همین کارت، یعنی اگر یه بازیکن 3 تا از این کارت بتونه در طی کل بازی از بازار بخره، طبق این جدول امتیاز میگیره. یعنی 3 تا کارت مجسمه 6 امتیاز میده. حالا اگه تعدادش بیشتر بشه، اگه بتونه 4 تا بگیره 10 امتیازی میشه و به همین ترتیب تصاعدی بالا میره. کارت های دیگه 3 دسته هستن. کارت های سبز کارت های دکوریشن حالا یا تزیینی هستن که اینها امتیاز دارن و پایان بازی امتیازاشون حساب میشه. تمپل دکوریشن میگه که توی پایان بازی به ازای هر 3 تا سنگی که توی تمپل باشه، در واقع توی معبد، چه سنگای خود بازیکن چه سنگای بقیه، یعنی مجموع کل سنگ‌هایی که توی تمپل باشه، به ازای هر 3 تاش 1 امتیاز دارنده این کارت میگیره. کارت بعدی کارت آبلیسک دکوریشن هست. میگه که به ازای هر 3 تا سنگی که توی آبلیسک باشه بازیکن 1 امتیاز میگیره، چه سنگ‌های خودش و چه سنگ‌های بقیه. بعدی کارت بوریال چمبر دکوریشن یا حالا در واقع تزیین مقبره، به ازای هر 3 تا سنگی که سنگ‌های خود بازیکن و سنگ‌های بقیه که توی مقبره باشه بازیکن 1 امتیاز میگیره. و آخریش هم به ازای هر 3 تا سنگی که توی هرم باشه از سنگ‌های خود بازیکن و در واقع همه سنگ‌ها 1 امتیاز به بازیکن میرسه. کارت‌های قرمز کارتایی هستن که امتیازشون در واقع قابلیتشون در لحظه و فوراً اعمال میشه. اینترانس یا ورودی میگه که بلافاصله یه سنگ از معدن، کسی که این کارت رو داره میتونه بلافاصله از معدن ببره توی هرم. بعدی
حالا کارت سرکوفاگس که میگه که بلافاصله یه سنگ از معدن ببر توی مقبره. سرکوفاگس به معنی تابوت هست. پیو پس به معنی سنگ فرش، میگه بلافاصله یه سنگ از معدن ببر توی آبلیسک. و کارت‌های آبی رنگ که ابزار هستن. چیزل به معنی اسکنه یا همون قلمی که باهاش میشه حکاکی کرد. قابلیتش اینه که به عنوان یه حرکت میتونین 2 تا سنگ وارد 2 تا قایق مختلف یا 2 تا سنگ وارد یک قایق بکنین به جای یک سنگی که توی نوبتتون انجام میدادین. همر یا چکش، حالا تصویرش هم مشخصه، چکش‌های خیلی قدیمی هست. میگه که به عنوان یه حرکت میتونین 3 تا سنگ از معدن ببرین توی انبار و یه سنگ هم از انبار به قایق، یعنی 2 تا کار رو همزمان میشه انجام داد. سیل یا بادبان میگه که به عنوان یه حرکت یه سنگ بذار توی یه قایق و یه قایق رو هم جابجا کن ببر توی یکی از پروژه ها. و لیور یا اهرم که میگه در صورتی که یه قایقی رو بردی توی یه پروژه‌ای میتونی ترتیب پیاده شدن سنگ‌های خودت رو خودت انتخاب کنی. این هم سنگ‌های در واقع کارت‌های بازار بود که بهتون معرفی کردم. امیدوارم که این بازی رو تجربه کنین. کاندیدای بهترین بازی سال 2016 هم بوده و اگر ویدیوی ما رو دیدین ممنون میشم که ما رو سابسکرایب کنین، نظرتون رو برامون بنویسین و ما رو خوشحال کنین. خدا نگهدار.